جای جنگ دیدم جاهلی را، تمامی دشمنانی داخلی را. امیرم او به دشمن شد اکنون، تمامی خلق ما یک تن شد اکنون. نفس تخمین Kolla. چه داشتم؟ دو دستت کو، زبانت کو، چه باشم؟ نمودم از تا ملت بساز، وطن را دور از علت بسازد، ز دستی دشمنانی عالی سامان در این ره چون تو صدها گشت قربان. گناهکاریم به خون آن شهیدان که بخشیدند در احیای ما جان. اگر چنده زبانت را بریدند، تنت را گرچه با خنجر دریدند، زبانی خلق اما شد گشاده، به پا گردی این قومی فتاده. امیرم میکنم شکرانه ای تو، تواضع بر دلی فرزانه ای تو، که بر من از دیگر باور نمودی، مرا به لشکرت سربر نمودی. گناه دارم چو در پیش امیرم، گناهم را نبخشی گر بمیرم. خیانت کرد او بر مسند ما، به دشمن گفت از نیک و بدی ما. کسی دورویگی را میکند خوب، بود بدتر ز دشمنهای یک رو. بریدش بسته منمایدش آزاد، سپاریدش به دستی میر بغداد. عدو گر وحدتی ما را نمیخواست، تمامی سرزمینی لیس از ماست. هر آنچه سرزمینی بیکران است، حدودی دولتی سامانیان است. ابوفضلی بزرگی بر امیرا، همین روی بلندی حاتمی را. همه حرمت به مثل من نماید، همه آغوش پرمهرش گشاید. در اینجا بودن او ناگزیر است، از این پس در بر ما سروزیر است. بسازم شکر اسماعیل سامان، که همرش میکند بس بندامان. چه گویم من به این قومی بسا پس، اون ارمندان خود را میبرد دست. برای پول و مال و جای و منصب، سخنورهای خود را میبرد لب. اگر چند زبانت را بریدند، جفاکاران لبانت را بریدند. بسا شاگرد اما در برت است، بسا ادوار در این دفترت است. با لب ببریدن و با پای بستن، دیگر این خلق را